در دنیایی که همه چیز به سرعت میگذره، برای جان بخشی به تصویر ماندگار با کمک تانیل تیریدی عکس‌ها به لیتوفان تبدیل شه. با همه شینی نورها و سایه ها، برای زنده کردن خاطرات عکسات رو به تانیل تیریدی بفرست و لیتوفان خودتو داشته باشی. یه تجربه جدیده که میتونی تهیه کنی. در آخر لطفاً این پست رو لایک کنید، کامنت بذارید و با دوستانتون